درود میگم بینندگان عزیز، شالوگل خوجه هستم در استودیوی مرکزی رادیو آزادی و نخست توجه کنید به سرخط برنامه‌های امروز. گروه دهشت‌افکن دولت اسلامی مسئولیت ترکیش در بینای مگنیتوگورسک روسیه را بر عهده گرفت، ولی کمیته تفتیشاتی اصرار می‌ورزد که سبب ترکیش گاز طبیعی میباشد. آب گران شد ولی هنوز هم در دسترسی ساکنان بلندآشیانه‌های نویه رودکی قرار ندارد. ساکنان مجبورند آب را در ظرف‌ها و در بالای بام ذخیره کنند. насос сар метем он бачок пур меша вот то ин рӯзе ки ов омадана вақти истифода бурдан мегирем баъде ки ов омад бод ай ов нав бо пур мекунем бачока و فرزندان باور ندارند که مادر سال خورده‌شان در بازداشتگاه تلاش خودسوزی کرده است. صرف نظر از ادعای گروه دهشت‌افکن دولت اسلامی، کمیته تفتیشاتی روسیه تاکید می‌کند که فرضیه اساسی فروریزی بینای استقامتی بلندآشیانه در شهر مگنیتوگورسک ترکیش گاز طبیعی به شمار می‌رود. 31 دکبر بر اثر فروریزی بینای مذکور 39 نفر به هلاکت رسیدند. در این فاجعه 4 عضو یک عائله توجیک به هلاکت رسیده، سرور این عائله با جراحت‌ها به شفاخانه انتقال یافت. سویتلانا پیترینکا سخنگوی کمیته تفتیشات روسیه میگوید مفتشان یگان شهادت موجودیت مواد ترکنده را در این بنا تشخیص نکردند. اظهارات پیترینکا را خبرگزاری اینترفاکس روسیه روز 18 ینور انتشار کرد. یک روز پیش از آن گروه‌های ناظر سامانه‌های اینترنتی اکستریمیستی ابراز داشتند که داعش مسئولیت به قولش بمبگذاری بینای استقامتی را بر دوش میگیرد. به قول ناظران در سامانه‌های مربوط با داعش خبری نشر شده است که بر پایه آن این گروه دهشت‌افکن مسئولیت بمبگذاری بینای استقامتی مگنیتوگورسک و ترکیش اتوبوس در شهر جنوبی اورالسک را بر عهده گرفته است. این ترکیش یک هفته پیش از فوجای مگنیتوگورسک به وقوع پیوسته بود و همچنین 1 ینور در مرکز شهر یک مشروطه ترکید. چند لحظه پیش دادگاه شهر خوجند یک طبیب بیمارستان سرطان شناسی این شهر را به 3.5 سال حبس خانگی محکوم کرد. دادگاه طبیب را در مرگ دختر 12 ساله گناهکار دانست. در عرفه اعلان حکم معصوم محمد رجب با وکیل مدافع طبیب و نزدیکان نورسی ففتیده ملاقات داشت. هر دو طرف به تفتیش دوباره قضیه پافشاری می‌کردند. دادگاه شهر خوجند بررسی پرونده طبیب را آغاز کرد که بنا به تحقیقات از اشتباه او هنگام جراحی یک دختر 12 ساله به هلاکت رسیده است. میژگانه باباجانوی 12 ساله ساکن جماعت خستیورز ناحیه باباجان غفوروف ماه اوگوست سال گذشته بعد تخمینا 4 ساعت جراحی کیسته شکمش در بیمارخانه سرطان شناسی شهر خوجند جان داد. هنگام مدهوش‌کنی یعنی بهوش‌کنی برای با جراحی تیار کردن از طرف دکتر مدهوش کننده شیرمرودوف دانیار به خطاگی راه داده شده، پژمرده شوی شش و با همین راه زیاد هوا جمع شدن بین دیوارهای شش به وجود آمده. این هوا به سیستم خونگذاری باباجان گذشته، در نتیجه امبلی هوایی یعنی گذشتن به سیستم خونگذار و از کار ماندن دل سبب مرگ شده است. عیبدار شونده دانیار شیرمرادوف و وکیل مدافع او این اتهام را قبول ندارند. اکسپرتیزی سودی و معاین کردن حالت‌های سبب‌ها و مکانیزم‌های به مرگ رسیدن نابالغ باباجان و میژگانه پوره تحلیل و تفتیشی هم سودی هم تفتیشاتی هم اکسپرتیزی قرار نگرفته است و سود به خلاصه آمد که حقیقتاً باید که تفتیشات سودی پوره کرده شود. به تحقیق دوباره پرونده پدر میژگانه باباجانوا هم راضی است، چون که به فکر او در مرگ دخترش فقط طبیب مدهوش کننده گناهکار نیست. من از آغاز این پرونده باز شدنش باوری کامل داشتم که نه تنها عیبی نه تنها خودی این سزا شیرمرادوف است بلکه دیگر کسان هست، لیکن از بعضی حالت‌ها همین چی بی‌طرف گذاشته شد. دانیار شیرمرادوف در زمان تفتیش و بررسی پروندهش با شرط بیرون نرفتن از محل زیست خود در آزادی است. او 22 سال باز به حیث طبیب مدهوش کننده کار میکند. طوری در آغاز صحبت گفتیم این گزارش قبل از اعلان حکم تهیه شده بود و هنوز واکنش وکیل دفاع طبیب و قرار دادگاه و اقدام بعدی او دسترسی رادیو آزادی نیست.
شام 17 январ дар рӯи хоруқ ишкӯшими вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон падару писар дар зери тарма ба ҳалокат расиданд. ҷасади писар Мафтулбек Уталбекови 41 сола пайдо ва ба хок супурда шуд. аммо аз ҷасади падар Ахризобек Уталбекови 65 сола ҳанӯз ному нишоне нест. ин ду нафар кормандони идораи роҳсозии ноҳияи ишкӯшӣ ва сокини ҳамин минтақа буданд. тарма онҳоро замоне зер кард ки бо 9 ҳамкори худ роҳро аз барф тоза мекарданд. ба ҳамин тартиб танҳо дар 4 рӯзи ахир барфрезии шадид ва тармафаройҳо дар Тоҷикистон дасти кам ҷони 5 нафарро ра будааст. мақомоти кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи Тоҷикистон гуфтанд 3 нафар аз вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ва 2 тани дигар дар вилояти Суғд зери тарма ҷон доданд. رو می‌ریم به موضوعهای دیگر. سالهای اخیر ما با دیدن آنتن‌های ماهواره‌ای در بوم منزل‌های ساکنان تاجیکستان عادت کردیم. ولی اگر گذرتان به نوعی رودکی بیفتد باوری دارم یک منظره دیگر توجه شما را به خود خواهد کشید. وجود ظرف‌های بزرگ در بوم خانه‌ها. البته آنتن‌های ماهواره‌ای معلوم است که به چه خاطر نصب شدند، اما گذاشتن ظرف در بوم‌ها چه حکمت دارد؟ برای یوسفی علاقه پاسخش را پیدا کرده است. دادگاه شهر خوجند بررسی پرونده طبیبی را آغاز کرد که بنا به تحقیقات از اشتباه او هنگام جراحی یک دختر 12 ساله به هلاکت رسیده است. مژگانه باباجانوی 12 ساله ساکنی جماعت خستیورز ناحیه باباجان غفوروف ماه اوگوست سال گذشته بعد تخمینا 4 ساعت جراحی کیسته شکمش در بیمارخانه سرطان شناسی شهر خوجند جان داد. هنگام مدهوش‌کنی یعنی بهوش‌کنی برای ادامه می‌دهیم. گروه قاچاقبر افغان برای رهایی چوپان ربوده شده توجیک $40,000 می‌خواهند. مبلغی که به ادعای آنها از فروش مواد مخدر در دست شهروند تاجیکستان باقی مانده است. تورخان نورماتوف روز 1 январ امسال در نوحه شمزین شاهین ولایت ختان ربوده شد. مقامات وزارت کارهای داخلی تاجیکستان گفتند که قاچاقبران افغان چوپان توجیک را به حدود افغانستان بردند. این گروه با خانواده تورخان نورماتوف به رقم تلفن تماس میگیرند که از عبدالغفور قربانوف صاحب رمه گوسفندان گرفتند. قاچاقبران ادعا دارند که برادرزاده قربانوف از آنها قرضدار است. حادثه های گروگانگیری در نوحه شمزین شاهین که با افغانستان بیش از 100 کیلومتر مرز دارد سری چند وقت رخ میدهد. معمولا افراد قربانی قاچاقبران افغان میشوند که هیچ ربطی به معامله تجارت مواد مخدر ندارند. شما برنامه خبری رادیو آزادی را تماشا دارید. زن سالخورده در نوحه عینی تقریبا 1 هفته باز در بیمارستان ناحیه زیر نظارت پزشکان است. استاد قربانوف که قبلا با اتهام اشغال خودسرانه زمین دستگیر شده بود، ادعا می شود که در بازداشتگاه موقتی پلیس کوشش خودسوزی کرده است. به قول ملیسه ها قربانوف به سر و روی و بدن خود آبی جوش ریخته است. ولی نزدیکان این زن در صحبت با میرزا نبی خالقزاد گفتند که به این فرضیه باور ندارند. پرویز بابایف ساکن ناحیه عینی عدالت می جوید. مادر 70 ساله او را اول ماه январ کارمندان میلیتسای ناحیه عینی برای غصب قطعه زمین گمانبر دانسته به شعبه کارهای داخلی دعوت کرده نسبتش پرونده باز می کنند. مادر کسالان گفتیم کسال قان بعد سونی گریجه در نزد نوف گیگانسکی گریجه مگون وای همه گریجه گنده ما گفتیم وای آدم کسال در ایوز داجه نمیمونن که ما درویم مدرمای بینیم. ملیسا میگن که آب جوش گرفته خودش را چوشیدگی گفتن. استاد قربانوف حالا در شعبه احیای بیمارخانه ناحیه عینی بستری است. وضع سلامتی زن سالخورده به گفته پیوندانش روز به روز وزنین می شود. پیوندان قربانوف به خودسوزی مادرشان باور ندارند. شریف میرزا شریفوف کارمند بازداشتگاه موقتی ناحیه عینی که در زمان نوبتداری او استاد قربانوف سوخته است روز 17 январ به رادیو آزادی گفت قربانوف خودش را آتش نزده است. کارمند بازداشتگاه شرح نداد که در داخل بینای بازداشتگاه چگونه زن سالخورده آبی جوش پیدا نمود. پیوندان استاد قربانوف به دادستانی کل و هم آژانسی مبارزه با کروپسیا عریضه نوشته میخواهند قضیه وی منصفانه تفتیش شود.
خانواده اسد قربانو از دوران شوروی در قلمرو کارخانه کالاها ساختمان ناحیه استقامت میکنند. از دادستانی ناحیه به ما گفتند بر اساس شکایت نماینده همین کارخانه امانیاروف عریضه شکایت وارد شده نسبت این پیرزن پرونده باز شده است. ولی این خانواده میگویند خانه دارای حجت است و 3 عائله در یک منزل قانونی زندگی دارند. برنامه را ادامه میدیم. بازخوانی سرودهای محبوب و قدیمی بدخشانی در یک شام هنری. تشبثکاران یک محفل ویژه که در آن آهنگهای قدیمی صدا دادند میگویند با این وسیله میخواهند ایجادات 10 ساله های گذشته را برای نسل نو حفظ کنند. عبدالله اشورف موضوع را ادامه میدهد. این هنرمندان که زمان با سرودهایشان دل صدها هوادار خود را شاد می‌کردند، با گذشت سالها دوباره از خود درک دادند. آنها سرودهای قدیمی مشهورشان را از نو سرودند. ثبت و پیشنهاد سرودهای قدیمی تاجیکی در دایره یک لایحه صورت گرفت. با این 2 آلبوم زیبای پرستی و عارفانه ما می‌خواستیم که عنعنه‌های قدیمی خود را معرفی کنیم. سراینده‌های این آلبوم‌ها حالا به یک 32 سال رسیدند، اما ما آنها را دوباره جمع آوردیم تا برای نسل آینده سرود خوانند و جوانان ببینند که در چه زمانه به وای میرسند و صاحب چه میراثی هستند. تمام موسیقی‌هایی که اینجا جمع آوری شدند از یک تاریخ بزرگ حکایت می‌کنند. در معرفی این 2 آلبوم که بیش از 20 سرود را در بر گرفتند، اهل ضیا چند از هنرمندان و رهبریت وزارت فرهنگ کشور اشتراک کردند. گردآوری نمودن ثبت‌های یک گروه هنرمندان حرفه‌ای برای سراینده‌های جوان علل خصوص نسل نورس خیلی مهم است. برای نگاه داشتن عنعنه‌های موسیقی مساعدت می‌کند. فعلا چنین رونمایی‌ها خیلی کمند. این کاری خوب است که ما پیوندی با نسل نو برقرار می‌کنیم. و این مناسبت یک کنسرت هم برگزار شد. با شنیدن سرود الفت ماه ممدن برا حاضرین خیالاً به دوره جوانی خود رفتند. سرودی که زیر نوازشش لحظه های شیرین و زمان عاشقی خود را گذرانیدند. و حالا گزارشی وعدگی که درباره ظرف‌های بالای بام قصه می‌کرد به شما پیشنهاد می‌شد، چون چند پیش مشکلات تکنیکی به پیش اومده بود. ظرف‌های زیادی ذخیره آب در شفط آنتن‌های ماهواره‌ای بالای بام بلندمنزل‌ها صحنه در محله استقلال یک ناحیه رودکی است. حداقل این صحنه را در بام 3 بلندمنزل این محله مشاهده کردن ممکن است. ساکنان میگویند این بشکه‌ها راهی یگانه حل مشکل دسترسی ساکنان این بلندمنزل‌ها به آب آشامیدنی است. پایان ناساس موندگی‌ام بعد که امی آب شک سر دادن همو ویا ناساس سر میتیم هم بچه‌ها پر میشه. با تا این روزی که آب اومدن. ساکنان این بلندمنزل‌ها چند سال قبل با علت کاملا از آب قبرهای خواجگی کمونالی و منزلی محروم شدن مستقلانه چای آب کافتند. آبی در بشکه بزرگ حجم ذخیره شده تنها برای 2 ساعت در شبانه روز انتقال دادن آب به ساکنان کافی است. دولتی نیست، ما امی خود ما ساختگی امی رئیس محله پیشتره رئیس محله داشتیم، هوای امی خیلی شرایط ده بودیم، امی بیرون آب کشانده می بردیم، سطیله پر میکردیم، بعد هوای آمد امو مسئولیت کرد با پول جمع کرد امو بشنه ساختیم. و با این مطلب برنامه امروز را خلاصه میکنیم. از همراهی هر یکی شما عزیزان سپاسگزاریم. نوارهای جالب و گزارش‌های روز را در آزادی ویدیو کانال ما در یوتیوب میتوانید تماشا کنید. اگر خواستید به سامانه ما www.azadi.org بروید که آنجا خبر و مطالب زیاد گذاشته شده است. چون معمول فردا ما برنامه خبری نداریم، ولی صبح بر وقت نوید بامدادی تقدیمتان میگردد. فراموش نکنید. تا ملاقات فردا، خدا نگهدار.